نشر تصاویر تازه زهرا الهام در کشور استرالیا. آیا با واقعیت زهرا الهام در کشور استرالیا ازدواج کرده است؟ تغییر چهره زهرا الهام که اصلا باورتان نخواهد شد. زهرا الهام چرا دیگر به کارهای هنر آوازخوانیش نپرداخته است؟ زهرا الهام مصروف چی کار باری است؟ من در این ویدیو پیرامون حقایق همین ماجرا خواهم پرداخت، پس در ادامه با کانال دنیا اینفو باشید. سلام و سلامتی نثار هر یک از شما همراهان خوب کانال دنیا اینفو. من مرورید عزیزی هستم. برای حمایت از من علامت سابسکرایب را فشار دهید تا ویدیوهای دیگر کانال دنیا اینفو را از دست ندهید. زهرا الهام یک تن از هنرمندان جوان کشور استعداد خوب در هنر موسیقی افغانستان داشته است. در کشور پاکستان بزرگ شده است، ولی علاقه فراوانی که به هنر موسیقی داشت به کشورش افغانستان برگشت و باری دیگر به کارهای موسیقیش آغاز کرد و در بزرگترین برنامه موسیقی ستاره افغان تلویزیون طلوع اشتراک کرد و با استعداد خاصی که داشت و حمایت مردم توانست مقام اول را در این برنامه رقابتی از آن خود کند. زهرا الهام برنامه‌های بیشماری می ساخت. وی در داخل و خارج از کشور کنسرت‌های برای دوستداران و طرفداران صدایش برگزار می‌کرد. اما بعد از تحولات سیاسی در افغانستان، تحولات در زندگی تمامی افراد افغانستان ایجاد شد و افغانستان را به مقصد کشور کانادا ترک کرد. اما زهرا الهام در کشور استرالیا با یک برادرش اکنون زندگی می‌کند و در آنجا کنسرت‌های برای دوستداران و طرفداران صدایش برگزار می‌کرد. چند روزه می شود تصاویر زهرا الهام در صفحات مجازی نشر می شود که گویا وی ازدواج کرده است، اما این تصاویر کاملا اشتباه بوده است و زهرا الهام ازدواج نکرده است، بلکه مصروف زندگی شخصی و کاریش در کشور استرالیا بوده است. وی قرار است آهنگ مشترک با آریانا سعید بسراید. من آرزوی موفقیت، کامیابی و سعادت برای این هنرمند جوان کشور از بارگاه عزت الله یزال تمنا دارم و در انتظار نشر تازه ترین کارهای هنری از زهرا الهام خواهیم بود. همراهان و دوستان نهایت ارجمند کانال دنیا اینفو، شما هم نظریات نیکتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. این ویدیو را با علاقه‌مندان و دوستان زهرا الهام به اشتراک بگذارید. برای حمایت هرچی بیشتر از کانال دنیا اینفو علامت سابسکرایب را فشار دهید تا ویدیوهای دیگر کانال دنیا اینفو را از دست ندهید. تا درودی دیگر تمام شما خوبان را به الله منان سپرده موفق و کامیاب باشید.